سلام، خوش اومدیم به هشتگ شما امشب. من فرحان تقی‌زاده هستم. ایده موضوع برنامه امروز هشتگ شما از یک ویدیو در اینستاگرام شروع شد. ویدیویی که شقایق از لکنت زبانش میگفت. در این ویدیو شقایق میگه تفاوت حرف زدنش با اونهایی که لکنت ندارن 1 تا 3 ثانیه است. میگه حرف زدن براش سخت بوده. در جمع‌ها حرف نمیزده و همه فکر میکردن اون آدم خیلی خجالتیه. تا اینکه لکنتش رو پذیرفته و سعی کرده حرف بزنه. شقایق الان یک زن موفقه و ناروانی گفتار محدودش نکرده. امروز در هشتگ شما با شقایق حرف میزنیم. بگم که فرصت به اندازه کافی هست برای شما، هم هیچ عجله‌ای برای سریع گفتن یا شنیدن ما نداریم تو برنامه امروز. برای همین از شمایی که با این مسئله مواجه هستین دعوت میکنیم تو برنامه ما شرکت کنید، حرف بزنید، بگید چه نوع برخوردهای از سوی دیگران برای شما آزاردهند است. اینجا هشتگ شماست. راههای تماس رو روی صفحه تلویزیونتون میبینید، ایمیل، اینستاگرام، تلگرام و توییتر، تلفنم که هست، منتظر شما هستیم که صداتونو بشنویم. ابتدای برنامه یک صدا بشنویم از یکی از مخاطبانمون که در تلگرام به همین عنوان برای ما فرستاده و از تجربیاتش گفته. سلام، من لکنت زبان دارم. شاید براتون جالب باشه که برای همچین افرادی بیشتر صحبت‌های روزمره مثل یک سخنرانی میمونه به نسبت افراد ساده. یعنی ما یه حرف خیلی ساده هم که میخواییم بزنیم، فکر میکنیم میخواییم سخنرانی بکنیم و همچین استرس و استرابی فرما حکم فرما میشه. برخوردهای خوب که همون لبخند زدن و صبر کردن و حس خوب دادن به طرف مقابله. اگه بخوام در مورد برخوردهای آزاردهنده بگم، یکیش خندیدنه که اون خب بیشتر توی بچگی رخ میداد و تو دوران مدرسه. دومیش که الان به نظرم میاد اینه که بهت میگن حرفتو فراموش کردی، چی میخواستی بگی. مورد دیگه اینه که طرف مقابل خودش رو مشغول به یک کار دیگه میکنه که مثلا استرس رو از روی ما برداره. بگه حالا مثلا زیاد هم مهم نیست، ولی اینجوری نیست. بهتره که تماس چشمی رو حفظ کنن و توجه کاملشون رو بدن به ما. موقعی که یه برخورد بد میکنن، معمولا ما هم هی بدتر صحبت میکنیم، هی گیرهای بیشتری خواهیم داشت و بعدش یه اتفاقی میفته به نام خود سرزنشی و ما خودم رو هی سرزنش میکنم که چرا این اتفاق افتاد، میتونست بهتر اتفاق بیفته. تجربه خوبم دفاع از پروژه کارشناسیم بود که در مقابل استادها و دانشجوها میخواستم از پروژه‌ام دفاع کنم که خیلی خوب این کار رو انجام دادم و به نظر خودم خوب صحبت میکردم. ولی تجربه های بدم بیشتر در مورد کارهای اداری هست که وقتی میخوام برم دنبال کار اداری خیلی به مشکل میخورم، چون نمیتونم درست منظورم رو ارسونم و یکم درد سرساز میشه. حالا بعضی از کارمندا هستن خیلی خوب و با حوصله برخورد میکنن، ولی بعضی از کارمندا به علت حالا خستگیشون یا مشکلاتی که خودشون دارن خیلی بد برخورد میکنن. میشه اینجوری گفت که همون حس صمیمیته و برخورد خوب میتونه بیشترین
تأثیر مثبت رو داشته باشه. بله، صدای جعفر رو شنیدین، یکی از مخاطبان ما که تجربه خودش رو از ناروانی گفتارش در تلگرام برای ما فرستاده بود. اما همونطور که در ابتدای برنامه گفتم، ما با شقایق صحبت میکنیم. شقایق رو داریم از تهران همراه ما هست. خوش اومدی شقایق به برنامه امروز هشتگ شما. ویدیویی که تو منتشر کردی در اینستاگرام ایده برنامه امروز ما شد. جعفر که داشت صحبت میکرد میگفت حتی حرف زدن عادی هم ممکنه برای اونهایی که ناروانی گفتار دارن بعضی موقع ها مثل یک سخنرانی سخت بشه و پر استرس. تو چی شد که این میتونم بگم که این جرأت رو پیدا کردی که رفتی سخنرانی کردی در برنامه های تد و اون به هر حال ویدیو رو از خود منتشر کردی، همه جا هم چرخید تو اینستاگرام؟ مرسی از شما. بله جعفر درست میگه، روزمرگی همیشه سخت‌تره تا تو موقعیت ها گرفتن قرار. یعنی مثلا من بارها گفتم که مثلا توی سوپرمارکت یا زمان تاکسی سوار شدن همیشه مشکلات هم زیادتر بود، چون مثلا یهو حرف سم نمی اومد و باید مثلا تاید و کیک و چه میدونم مثلا آب و اینا می خریدم تا به اون مثلا سس برسم. ولی در مورد اینکه من چه شکلی کنار اومدم، این بود که من گفتار درمانگرم به هم گفتش که تنها روش درمان کردن لکنت اینه که اول راحت لکنت کنید، یعنی که کنترل کردن لکنت رو سخت میشه درمان کرد ولی لکنت رو راحت تر میشه درمان کرد. اونجا بود که من تصمیم گرفتم که خیلی راحت لکنت کنم و بدون ترس. بعد از یه مدتی من رفتم سراغ شغلایی که خیلی حرف زدن داشت، مثلا شبیه فروشندگی، و بعدش فهمیدم که این اصلا نقطه قوت منه و من چقدر اسمشو گذاشتم تفاوت من با بقیه آدم ها و اینکه خیلی راحت‌تر حتی دوستش داشتم و راحت‌تر لکنت کردم و راحت‌تر الان فکر میکنم که خیلی کمتر از قبلا لکنت دارم. شقایق، تو ویدیویی که از خود منتشر کرد روی اینستاگرام و همینطور در سخنرانی تد که انجام دادی میگی که من در جمع بسیار آدم خجالتی بودم تا اینکه در نهایت، حالا گفتی تجربت رو از پیش گفتار درمانگر رفتی و اینکه بالاخره تونستم که شجاعت رو پیدا کنم، میخوام از برخورد اطرافیان با کسی که ناروانی گفتار داره ازت بشنوم و بدونم. مثلا منی که اگه یک موقعی تو رو در رو ببینم یا از دوستات مثلا بخوان با تو مواجه بشن، یا حتی گفتی فروشندهی کردی، مثلا یکی میخواد بیاد از تو خرید کنه، چطور باید رفتار کنه؟ آیا تو انتظار داری که رفتارشون متفاوت باشه یا نه باید خیلی عادی باشه؟ تجربه من غیر از بچگی که تو مدرسه و اینا، خب بچه ها خیلی رفتارشون متفاوت تره، از وقتی که دیگه بزرگتر شدم رفتار بدی نبوده واقعا. البته این تجربه منه، 100% در مورد دختر و پسر تفاوت هست، ولی من رفتار بدی نمیدیدم و این بیشتر تو خود من بود. یعنی انقدر سختم بود با لکنتم که همش فکر میکردم که اون طرفم الان سخت شده، در حالی که رفتاره شاید خیلی رفتار خاصی نبود. کاری که من کردم، یکی از تجربیاتم این بود که مثلا توی جمع و مهمونی ها شروع میکردم یه خاطره خیلی طولانی یا حتی یه جوک خیلی چه سر میکردم
طولانی که به همه این فرصت رو بدم که گوش کنن من لکنت دارم و بعد بپذیرنش و بعد بفهمن که من راحتم با لکنتم. یعنی در واقع این فرصت رو بدیم که راحت شن با لکنت. و اینکه دوست میگفتم که ازم سوال کنن، یعنی اگر که دوست دارن بدونن که من چرا الان لکنت گرفتم راحت باشن، شبیه یه چیزی که نیست، اصلا نیازی نیست که باش برخورد شه. ولی از یه جایی به بعد تجربه من این هستش که دیگه چیز نمیشه شنیده نمیشه، یعنی همه کم کم بهش عادت میکنن. خیلی ممنون و متشکر از شقایق که از تهران همراه ما شد. میتونید به اینستاگرام سر بزنید ویدیو شقایق رو ببینید، چون در صفحه های بسیاری چندین بار بازنشر شده. خب بریم نگاهی کنیم به چند تا توصیه در هنگام حرف زدن با کسی که لکنت داره. چند تایش رو ممکن از تجربیات شقایق شنیده باشیم، ما هم چند تا رو از منابع پزشکی مختلف یا خبرگزاری ها که با کارشناسان صحبت کردیم جمع کردیم که برای شما اونها رو یک مروری کنیم. در حرف زدن صبوری کنیم و سعی نکنیم واژه‌ای که طرفی که لکنت داره میخواد بگه رو ما زودتر از اون بگیم. دومین مورد این هستش که برخی وقتی نمیتونن یک واژه رو بیان کنن استرس میگیرن، اونها رو تحت فشار نذاریم تا احساس آرامش کنن. نکته بعدی این هستش که با اونها آرام و شمرده حرف بزنیم. تند حرف زدن ما باعث میشه او هم احساس کنه که باید با شتاب به همون میزان سرعت با ما صحبت کنه و جواب ما رو بده. کودکان دارای لکنت رو تشویق کنیم در میان جمع حرف بزنن. تشویق با اجبار البته متفاوت و این رو باید در نظر بگیرید. و هرگز در مورد لکنت زبانشون با اونها شوخی نکنید، اونها رو مسخره نکنید. برای اونها دلسوزی نکنید یا به صورت اقرار شده ای نسبت به اونها مهربان نشین. فقط شرایطشون رو درک کنید و برای حرف زدن با اونها اعتماد به نفس به اونها بدیم. خب این چند تا توصیه بود. بریم سراغ مخاطبان بیشترمون. با سعیده صحبت میکنیم، گفتار درمانگر هستش و همینطور ساسان هم از آلمان که تجربهش رو خواهد گفت. خانم سعیده خیلی لطف کردین که تو برنامه امروز ما حضور پیدا کردین. صحبت های شقایق رو ابتدای برنامه شنیدیم، همینطور جعفر که صداش رو برای ما فرستاده بود. شما بفرمایید که افرادی که با اطرافیان کسانی که دارای لکنت هستند باید چه کار برای اونها انجام بده؟ اگه کسی با همچین شرایطی پیش شما مراجعه کنه شما چه توصیه‌ای به اون میکنید؟ سلام فرن عزیز، هم خدمت شما و هم خدمت بینندگان عزیز برنامه. ببینین همه موارد رو تقریبا خود آقای جعفر و خانم شقایق عزیز گفتن، احساساتشون رو و اینکه برخورد اطرافیان به چه شکل میتونه که بهتر باشه. ولی اون توصیه که من میخوام بکنم البته بیشتر به افرادی هستش که از اطرافیان دورتر هستن، چون اطرافیان تقریبا بعد از یک مدتی میفهمن که چه برخوردی باید بکنن. ولی افرادی که معمولا با لکنت آشنایی زیادی ندارن اونها هستن که برخوردهای مناسب رو انجام نمیدن، به جهت اینکه فکر میکنن که به قول همین دوستمون آقای جعفر مثلا حرفش یادش رفته، در صورت که اینطور نیست، اون حرفش یادش هست، فقط نمیتونه که بیانش بکنه. یا اینکه مثلا فکر میکنن که لکنت ناشی از عجله است و مرتب به اون فرد تذکر میدن که عجله نکن، عجله نکن، حالا وقت داری، یا مثلا نفس بگیر، هی از این توصیه های درمانی اینجوری میکنن، در صورت که اون فرد داره لکنت همه اینها رو میدونه ولی در لحظه اون تنش عضلانی که گرفتارش کرده اون اجازه نمیده که این بتونه که به راحتی صحبت بکنه. من یکی از چیزایی رو که به نوعی ایراد رسانه ها میدونم اینه که از گفتار افراد دارای لکنت خیلی توی این رسانه ها استفاده نمیشه. به همین جهت هم هستش که این نوع گفتار برای افراد خیلی شنیده نشده و عادی نشده.
در صورت که واقعیت اینه که گفتار دارای لکنت مثل لهجه میمونه، یعنی واقعا همونطور که یه سری از افراد در گفتارشون لهجه دارن، واقعا لکنت در همون حد باید پذیرفته بشه، یعنی ما نباید به عنوان یه ایراد بهش نگاه بکنیم. هرچند که خب بفهمید بله، هرچند که خب در کودکی به هر حال این راحت‌تر قابل درمان هست و من توصیه می‌کنم که واقعاً کودکان رو تا زیر سن مدرسه برای درمان حتما ببرنشون، ولی وقتی که اینا بزرگتر میشن و لکنت رشدیشون ادامه پیدا میکنه و به دوران بزرگسالی میرسه، درمان سخت‌تر میشه، به اضافه اینکه این افراد خب مشغلهای دیگه دارن، وقتشون کمتره، خیلی وقتا هزینه درمان رو ندارن، بنابراین خیلی از اینا ممکنه امکان اینو پیدا نکنن که برن درمان بکنن. پس شاید لازم باشه که بقیه افراد جامعه اینها رو بپذیرن به عنوان افراد عادی که حالا یه مقدار به قول شقایق عزیز کنتر از بقیه صحبت میکنن، کنتر از بقیه میتونن منظورشون رو برسونن، ولی در نهایت منظور اونها با منظور شما تفاوتی نداره، یعنی همونقدر که شما قصدی میکنین میخواین مطرح بکنین، اونم قصدی داره که میخواد مطرح بکنه. در مورد درمان در زمان کودکی گفتیم و اینکه مؤثر تر هستش که اگر زمان کودکی شناخته بشه و اقدام بشه برای درمان، میخواستم از نشانه ها بشنویم. مثلا ما کاربرانی داشتیم، مخاطبانی رو داشتیم که میگفتن بچه فامیلمون لکنت میگیره زمانی که میترسه فقط، واسه همین ما اینو زیاد جدی نمیگیریم. آیا بعد نشانه های خاصی داشته باشه که فامیل به هر حال پدر و مادر یا والدین اون رو جدی بگیرن و ببرنش پیش گفتار درمانگر یا نه؟ بله، ببینین اول برنامه شما خودتون یه آمار دقیقی از همه موارد دادید. بله، 5% بچه‌های زیر سن دبستان، یعنی ما بین معمولا بین 2-2.5 سالگی تا 6 سالگی دچار علائم لکنت میشن که بهش اصطلاحا میگن لکنت رشدی، چون بخشی از رشد گفتار و زبان هست. درصدی از اینها خوب میشن و حدود 1% از اینها با لکنت باقی میمونن، ولی موضوع اینه که ما واقعا نمیدونیم که آیا کودک ما جز اونهایی هستش که قرار لکنتش خود به خود خوب بشه یا اینکه نه، نیاز به درمان خاص داره. معمولا گفته میشه که اگر 1 سال از روی لکنت گذشت و خود به خود خوب نشد، دیگه احتمال اینکه خود به خود خوب بشه خیلی کم هست. بنابراین بهتر هستش که خانواده ها اگر دیدن که واقعا داره طول میکشه حتما اقدام بکنن، ولی باز من خودم اعتقاد شخصیم این هستش که به محض اینکه کودکی شروع کرد علائم ناروانی رو نشون داد، که علائم ناروانی به صورت تکرار هست، مثلا نه تکرار کل کلمه، مثلا اگر بچه داره میگه مثلا برم برم برم، اینو مرتب تکرار، یعنی یک کلمه رو تکرار میکنه، این لکنت نیست، در واقع این داره اون لغت رو تکرار میکنه تا لغت بعدی به ذهنش بیاد یا آماده تولید بشه. اما اگر بخشی از کلمه رو مثلا برم رو مثلا به سیلاب اولش رو فقط داره تکرار میکنه، یا روی صدای اولش میمونه، یا قبل از این که اصلا کلمه رو بخواد بگه مکس های طولانی داره یا قفل داره، اینها هستن علائم لکنت. بنابراین اگر اینها رو دیدن حتما قبلش سریع اقدام بکنن به گفتار درمانگر مراجعه بکنن. خیلی متشکر از حضور شما خانم سعیده، گفتار درمانگر رو داشتیم که با هم صحبت کردن. ساسان از آلمان، شما بفرمایید تجربه خودتون از لکنت زبان رو میشنویم. با عرض سلام چی خدمت شما و محترمتون و مرسی از اینکه دعوت کردید. ببینید، پدیده لکنت زبان معمولا در دوران کودکی اتفاق میفته و در همون موقع درمان میشه، اما همونجوری که مهمون برنامه گفت این بعضی وقت برای برخی از افراد باقی میمونه و در تحت چی شرایطی که مثلا فرد تحت استرس هست ممکنه این لکنت برگرده و بیشتر بشه، یعنی حالت یه فراز و نشیب داره. تجربه خب ببینید در دوران کودکی و مدرسه خب به یه شکل دیگه است، در بزرگسالی خب به طبع آدم با افراد بزرگسال که سر و کار داره خب رفتارهای نامتعارف کمتر مشاهده میشه، ولی در برخی از موقعیت ها هست که آدم مثلا باید سریع صحبت کنه و مثلا من یه امتحان چی زبان داشتم مثل آیلتس بود، بعد شما شفاهی حرف میزدی و پارتنر هم نبود، شما با کامپیوتر حرف میزدی، یعنی به برنامه صدا ضبط میشد، سوالو چی میشینی و فقط 30 ثانیه تا 1 دقیقه وقت داشتی که جواب بدی و خب به طور این حالت برای افراد معمولی سخته، برای کسی که لکنت داشته باشه سخت‌تر بود، ولی خب مثلا میگم من امتحان خب بالاخره از کتیش افتادم ولی از شفاهیش چی قبول شدم. این برای من مثلا یکی از تجربه های هم جالب بود هم شاید بگم مثلا سخت بود که مثلا بعد با لکنت کنار میومدی و بعدش عبور میکردی، پرت میشدی، یعنی
وقتی دارم طرفش انسان باشه خب بهتر میتونه حالا یه نوع ارتباط برقرار بشه، یا یه موقع استثنایی بود. ولی کلا خانواده هایی که این وضعیت رو دارن اونو بهتر برن کمک بگیرن با مشاوره چی مشورت کنن، و هیچ موقع اینو به عنوان یک نقص نباید چی ببینن. بالاخره این راههای وجود داره که میشه باش چی تصمیم کرد و میتو از این مانع عبور کرد. متشکرم از شما که تجربتون رو گفتین. با هر دو بیننده من خدافظی میکنم، باز بریم سراغ صداهای بیشتری که برای ما اومده. چند تا صداهایی که مخاطبینمون در تلگرام @bbc شما فرستادن رو بشنویم. لوک نداره زبون خیلی زندگی رو میشه گفت سخت‌تر میکنه. این خیلی با نه طرف خود میاد، طرف خانواده یا پدر و مادره. وقتی لوکن زبان مورد تمسخر قرار میگیره خیلی با آدم فشار میاد. حالا بیرون کسی بگه آدم باش برخورد میکنه، ولی آدم با نمیتونه با خانوادهش برخورد بکنه. و این طوریم که میدونی میگه از طرف خانواده این لوکن زبان به من چی شده، به من داده شده این لوکن زبان، خیلی با آدم تو دلش این سنگینی میکنه. من لکنت زبان دارم، یعنی از بچگی لکنت زبان داشتم و خیلی جاها برام آسیب زا بوده، خیلی جاها محدودم کرده، باعث شده که خیلی از جمع رو نتونم شرکت کنم، یا اگه جایی میخوام شرکت کنم و قرار باشه که مثلا اولش خودمونو معرفی کنیم، به خصوص جاهایی که اون جمع برام غریبه هستن برام خیلی سخت بشه، یا اینکه اصلا از شرکت تو اون جمع صرف نظر کنم، یا اینکه تو اون جلسه شرکت نکنم. متاسفانه تو کشور ما هیچ آموزشی در مورد برخورد با افرادی که لکنت زبان دارن به ما داده نشده، و این باعث میشه ما اون آدم ها رو با رفتار ترحم برانگیز یا آمیخته با مسخره یا خنده نابود کنیم. افراد جامعه نسبت به افراد دارای لکنت به جای اینکه توجه بیشتری به خرج بدن، ترحم بیشتری رو به خرج میدن. و روی من به شخصه این برخورد که موقع صحبت کردن وقتی دچار لکنت میشم، اون مخاطبم بخواد با انس خودش رو پرت کنه که مثلا من راحت تر باشم، یا بخواد صحبت های من رو تکمیل کنه، یا وقتی که کلماتی که من لکنت می کنم رو بخواد حدس بزنه، همینا یه فشار ناگهانی وارد می کنه و رفته رفته اون فشار باعث میشه که تو صحبت کردن لکنت هم بیشتر بشه. خاطرات بد خوب خیلی زیاده به خاطر لکنت، ولی از خاطرات خوب بخوام بگم اوندن میشه همون مجموعه لحظاتی که توی یک جمع دوستانه یا خانوادگی بودم و برخورد مخاطبم به شکلی بوده که حس کردم که خوب صحبت کردم، و به شکلی بوده که حس کنم اون تمرین هایی که می کنم داره جنوا پس میده. بله، صدای چند تا از مخاطبانمون بود که در تلگرام @bbc شما بر ما فرستاده بودن. بریم با مخاطبان بیشترمون صحبت کنیم. بهار رو داریم از تهران، علی رو هم از تهران داریم. خانم بهار، شما از تجربتون در مورد ناروانی گفتار بفرمایید. با سلام حضور همه، من از این فرصت میخوام استفاده کنم و به دوستان دارای لکنت هم بگم که میشه تو هر شرایطی با شیوه گفتاری خودمون صحبت کنیم. مثل کاری که الان من دارم انجام میدم،
استرسی که تو اتاق فرمان منتقل میشه باعث میشه سرعت گفتارمون بره بالا و من برای مدیریتش، مدیریت لکنت هم سرعت گفتارم رو آوردم پایین. و اما سوال شما، تجربه های من از درمان از لکنت خب برمیگرده به کودکی که همونطور که همه دوستان گفتن یه سری تجربیات مشترکه و قبلا منو آزار میداد. اینکه موقع گفتارم وقتی لکنت میکردم مخاطبم روشو از من برمیگردیم یا برای من ناراحت میشد، من دلم میخواست بگم به من نگاه کن، از من رو بر نگردون، برای من ناراحت نشو، من یک فرد دارای لکنت هم و من رو همینطوری بپذیر، صبر کن تا خودم حرفم رو بزنم. چون ما یه ابزاری داریم به نام شیوه های گفتاری که به ما کمک میکنه در کنار تغییرات نگرشی که در طول دوره گفتار درمانی مکرد کردیم بتونیم هماهنگی بین اجزای گفتارمون به وجود بیاریم. ممنون و متشکر از شما خانم بهار از تهران. علی رو از تهران داریم. آقای علی، شما هم آیا مثل بهار روش های مختلفی رو برای لکنت زبانتون یا مدیریت لکنت زبانتون انجام دادین، در استفاده کردین یا نه؟ بله، من در واقع اگر بخوام از تجربه خودم بگم، اینی که من اوایل که لکنت داشتم، لکنتم خیلی حالت شدیدی داشت، یعنی شاید شبیه لکنت زبانهای دیگه‌ای نبوده که بعضی از کلمات رو با تکرار در واقع ادا می کردم. من لکنتم جوری بود که روی کلمات فک هم خیلی حالت ارتجایی و خیلی حالت در واقع باز و بسته شدن شدید داشت. من این به شدت آزارم می داد، یعنی در واقع نمیتونستم، همونطور که دوستان دیگه گفتن، نمیتونستم توی جمع شرکت کنم، فراری بودم، به شدت میترسیدم از تلفن صحبت کردن، همیشه فرار میکردم از این قضیه. حتی یادم اون موقع من کارم موسیقیه، رشتم موسیقیه، موسیقی خوندم و الان جوریه که من دارم ولی در حال حاضر جوریه که من آموزشگاه موسیقی دارم و کلاسای گروهی دارم و من صحبت میکنم. متشکر از شما آقای علی، واقعا متاسفم که صحبتتون رو قطع میکنم، به خاطر اینکه به پایان برنامه رسیدیم و من همینجا از شما خدافظی میکنم. پیام‌های زیادی در اینستاگرام هم گرفتیم، اگه شما هم از کسانی هستین که لکنت زبان دارید میتونید تجربتون رو اونجا برای ما همچنان بنویسین. تا یک برنامه دیگه، شب و روزتون خوش.